سلام آقا، حالتون چطوره؟ امروز اومدیم با یه ویدیو جدید با آموزشی گرفتن اسکین کایجی به درخواست شما که میتونید این اسکین رو تو 2 تا مپ DMZ بگیریدش که امروز قرار بریم مپ اول یا همون سپرد آیلند رو ببینیم. اگر از این پارت حمایت بشه، پارت دومش توی مپ دوم میذارم. پس حتما این ویدیو لایک کن، ساب کن و کامنت برام بذار. عشق داداش و بریم سراغ این ویدیو. خب آقا، حداقل چیزی که نیازه برای این قسمت مپ، باید یه گان اپیک داشته باشی، یه وست اپیک که ترجیحاً وست 2 باشه، یه بکپک اپیک و تیر آرمور و 2 تا مولوتوف که کشتن باس کایجی رو راحت تر میکنه براتون. وقتی اینا رو ست کردید میرید داخل سپرد آیلند و روی هارد میذاریدش، چون فقط توی هارد اسپان میشه و بازی استارت میاد. توی این قسمت از مپ که توی ویدیو براتون نشون دادم، اگه باس کایجی سمت راست کشتی باشه اینجا اسپان میشه و اگر سمت چپ کشتی باشه دقیقا اینجا اسپان میشه که دارم میرم و برای من اسپان شده. مولوتوف میگیرید دستتون و از دور پرت میکنید سمت خود کایجی، بعد با گانتون بهش تیر میزنید و وقتی داره تیراتون رو دفع میکنه از مولوتوف دمیج بخوره و بمیره. بعدش کریت کایجی رو ور میدارید و اینجا که مارک کردم میرید و بوت اکسترکشن رو فعال میکنید، همینطور که توی صفحه دارید نگاه میکنید. وقتی که فعالش کردید میرید اینجای مپ و تا تایمر تموم بشه همونجا وای میسید. حواستون باشه که انمی خیلی میاد دنبالتون، چون وقتی اون کریت کایجی رو بردارید روی نقشه به همه نشون داده میشید و اونا میافتن دنبالتون تا شما رو بکشن. یه نکته خیلی مهم که اگر فقط شما با کریت کایجی از بازی بیاید بیرون و همه اعضای اسکواد توی بخش ایمیلاشون بهشون این کریت رو میده. نکته بعدی که اگه شما اسکین کایجی داشته باشید و ناک بیافتید رو زمین ولی توی اون محوطه‌ای که میتونید باش اکسترکت کنید باشین، بازم اون کریت رو بهتون میده. اینجا روی کریت میزنید، کریتی که بهتون داده، روی قسمت مور میزنید و رو خود کریت کلیک میکنید، چون که اگه رو اون بزنید یه سری از آیتم‌های خود بازی بهتون میده. بعد گرفتن کریت پازلا روی اوپن میزنید، واسه به شانستون یا پازل خود اسکین یا کاتانا یا تبر یا گان اپیک بهتون میده.